در قرآن آمده است که عیسی مسیح در کودکی معجزه هایی را انجام داده است. چرا این معجزات در اناجیل نیامده است؟ سوال خیلی جالبیه. بله. ما توی چهار انجیلی که توی کتاب مقدس وجود داره همچین صحبت هایی در مورد مسیح نداریم، ولی اناجیل دیگه ای هستن مثل انجیل توما و اناجیل دیگه که در مورد این مسئله نوشتن. مثلا میگن که عیسی مسیح در زمان کودکی با دوستاش بازی میکرده، یکی از دوستاش حالا هر بازی که میکردن بهش تنه میزنه و عیسی ناراحت میشه، با اشاره یکی انداش طرف رو دود میکنه. یه وقتی که توی پشتمون بازی میکردن، یکی از بچه ها میفته از پشت اون پایین و عیسی مسیح میاد و اون رو زنده میکنه. یا کلمات یادم میاد، پرنده از گل درست میکنه و به اون پرنده گلی جان میبخشه. اینو گفتین کجا نوشته؟ توی اناجیل غیر الهامی ما این رو داریم. توی اناجیلی که توی کتاب مقدس هست و به عنوان کتاب خدا و اناجیل الهامی هست، ما همچین چیز رو بهش باور نداریم. این اناجیل رو بهش به اصطلاح اناجیل ناستیک میگن، که الهام گرفته از فلسفه یونان و فلسفه افلاطونی، نو افلاطونی هستش و ما به عنوان کلام خدا بهش باور نداریم. و خیلی اون چیزی که توی کتاب مقدس در عهد جدید به عنوان کانون عهد جدید گردآوری شده، نوشته رسولان هست، یا حداقل اون چهار تا بخشی که انجیل لوقا و عرضم به خدمتتون مرقس و اعمال رسولان و حتی رساله عبرانیان که خیلی ها میگن مرتبط به رسولانه و نوشته به رسولان نیستش، به هر حال یه ارتباط مستقیمی به رسولان داشتن، یا شاگردشون بودن یا رسولان در کنارشون بودن و آگاه بودن از نوشتن این مسائل. اینها اناجیلی هستن که ما بهش به عنوان کلام زنده خدا بهش باور داریم و اون رو میپذیریم. اون اناجیل مسلماً اگر الان در قرآن وارد شده و یا در کتاب‌های دیگه می‌بینیم انتقال پیدا کرده، اناجیلی هستن که خیلی بعد از انجیل‌های چهارگانه به قلم در میان و حالا چطور سر از قرآن در میاد و در قرآن مطالبش اشاره شده، ولی کلیسای راستین خداوند در کلیسای تاریخی خداوند هیچگاه به این مسائل باور نداشته و همیشه با یک دید سوی زن به این دست نوشته ها نگاه میکرده. یه چیز دیگه ادوین جان، من فکر میکنم اصلا این چیز امکان پذیر نیست، چون که ما میبینیم هر کاری که عیسی مسیح کرد هیچ کارش برخلاف شریعت نبود. طبق کلام خودش گفت من اومدم شریعت رو کامل بکنم و نه اینکه اونو نقض بکنم. ما میبینیم اصلا اون خدمتش از 30 سالگی به بعد شروع کرد و چون در اون زمان مثل که زیر 30 سال، اصلا مثل الان که میگن 18 سال سن قانونیه، در اون زمان 30 سال سن قانونی بود و اون تا اون لحظه هیچ معجزه ای انجام نداد برای اینکه شریعت رو کامل بکنه و بر اساس اعتقادها و باورهای مردم اون زمان بخواد پیش بره و همه چیز رو بعد از اون شروع کرد. و حتی ما میبینیم وقتی عیسی مسیح برمیگرده به ناصره، آدمهای اونجا خیلی خیلی به صورت عادی باش رفتار کرده، مثل یک انسان معمولی. اگر اون از بچگی شروع به معجزات میکرد، خب شاید خیلی راحتتر در ناصره اون پذیرفته میشد، چون که از بچگی چیزهای بزرگ و عجیب دیده بودن ازش. ولی اینقدر زندگی معمولی و ساده ای داشت مثل بقیه مردم که باور نمیکردن که این عیسی میتونه اون عیسایی باشه که منتظرش بودن. نکته خیلی مهمی بهش اشاره کردی، به خاطر اینکه عیسی مسیح وقتی که اومد خودش گفت، توی کتاب رومیان هم میگه عیسی مسیح آدم ثانی است، یعنی در نقش یک انسان کامل اومد. اگر از همون اول قرار بود که الوهیت خودش رو به نمایش بگذاره، خب به هدف به کمال نمی‌رسید. او یکی از دلیل‌های آلمان با بچه‌ها که صحبت می‌کنم و اینو مطرح می‌کنم، خیلی تعجب می‌کنم، میگم صلیب عیسی مسیح به تنهایی ما رو به آسمان نمی‌بره. صلیب عیسی مسیح به علاوه کارهای عادلانه او و زندگی مطیعانه مسیح هستش که ما رو به آسمان میبره، چون صلیب عیسی مسیح یا مرگ عیسی مسیح ما رو به تنهایی از جهنم رفتن باز میداره و کارهای موافق شریعت و زندگی مطیعانه مسیح هستش که ما رو به قول معروف عادل و پارسا نگه میداره، چون یک انتقال دو طرفه گناهان ما بر روی صلیب و کار عادلانه مسیح برای ما اینجا اتفاق میفته. و اگر مسیح قرار بود از همون اول به شکل یک در بُعد الهی خودش عمل میکرد و انسان کامل نمیبود و شریعت رو به انجام نمیرسون، فکر میکنم در این قسمت پارسا بودنش هیچ به قول معروف ارزشی نداشت، چون در بُعد انسانی خودش عمل نمیکرد.